گروه دوبلاژ زیما تقدیم می کند. سرپرست گویندگان آنیتا معتمدینیا. بچه‌های عزیزم سلام، شبتون بخیر. دوباره با یه قصه دیگه مهمون خونه هاتونیم. پس بریم که با هم داستانو گوش کنیم. روزی روزگاری دختری مهربان در کنار باغ زیبا و پرگل زندگی می‌کرد که به او ملکه گل‌ها می‌گفت. چند سالی بود که هر روز صبح به گلها سر میزد، اونها رو نوازش میکرد و بعد به آبیاری اونها مشغول میشد. اما بعد از گذشت یه مدتی به یک بیماری سخت مبتلا شد و نتونست به باغ بره. خیلی دلش برای گلها تنگ شده بود و هر روز از غم دوری گلها گریه میکرد. گلها هم خیلی دلشون برای ملکه تنگ شده بود. دیگه کسی نبود که اونها رو نوازش کنه و واسهشون آواز بخونه. بچه‌ها جونم، روزی از همون روزا کبوتر سفیدی کنار پنجره اتاق ملکه گلها نشسته بود که چشمش به ملکه افتاد. کبوتر قصه ما فهمید که دختری که از مهربونیش صحبت می‌کردن همین ملکه است. بنابراین سری به باغ رفت و به گلها خبر داد که ملکه سخت مریض شده. گلها که از گوش دادن به این خبر خیلی ناراحت شده بودن، دنبال چاره‌ای میگشتن. یکی از اونا گفت کاش که میتونستیم به دیدنش بریم، ولی میدونم که این امکان نداره. کبوتر گفت این که کاری نداره، من میتونم هر روز یکی از شماها رو با نوکم بچینم و برای اون ببرم. گلها با گوش دادن به این پیشنهاد کبوتر شاد شدن و از همون روز به بعد کبوتر هر روز یکی از اونها رو به نوک میگرفت و برای ملکه میبرد. و ملکه با دیدن و استشمام بوی گلها حالش بهتر میشد. یک شب که ملکه در خواب بود، یک دفعه با شنیدن صدای گریه‌ای از خواب بیدار شد. دستش رو به دیوار گرفت و آهسته آهسته به طرف باغ رفت. هنگامی که وارد باغ شد، فهمید که صدای گریه مربوط به کیه. این صدای گریه غنچه‌های کوچولوی باغ بود. بچه‌ها جونم، غنچه‌ها که نتونسته بودن که به پیش ملکه برن، چون که اگه از ساق جدا می شدن نمیتونستن بشکفن. برای همین با رفتن گلها اونها احساس تنهایی می کردن. ملکه مدتی اونها رو نوازش کرد و گریه اونها رو آروم کرد و بعد به اونها قول داد که هرچه سریعتر گلها رو به باغ برگردونه. فردا صبح گلها رو به دست گرفت و خیلی آهسته آهسته قدم برداشت و به طرف باغ رفت. هنگامی که وارد باغ شد، نسیم خنک صبحگاهی صورتش رو نوازش کرد و حال بهتری پیدا کرد. بعد از اون آغاز کرد به کاشتن گلها در خاک. با این کار حالش کم کم بهتر شد تا اینکه بعد از چند روز تونست راه بره و حتی برای گلها آواز بخونه. گلها و غنچه‌ها از اینکه باز هم کنار هم از دیدار ملکه و مهربونی‌های اون لذت می‌بردن شاد بودن و همه به همدیگه قول دادن که سالهای سال در کنار هم مثل گذشته مهربان و دوست باقی بمونن و در هیچ حالی همدیگر رو فراموش نکنند و تنها نذارند. بچه‌های عزیزم، برداشت شما از قصه امشب ما چی بود؟ اگر دوست شما حالش بد باشه، شما چی کار میکنید واسش؟ نظرتون رو حتما به من بگید. دوست دارم که نظرتون رو بدونم.
شبتون بخیر.